تا حالا به آبی که میخورین توجه کردین؟ آیا میدونین بعضی وقت آب خوردن ما میتونه منجر بشه به بیماری‌های قلبی و حتی سکته قلبی؟ آیا میدونید بعضی وقت آب خوردن ما کبد ما رو چرب میکنه؟ آیا میدونید بعضی وقت آب خوردن ما سوء هاضمه ایجاد میکنه؟ و انواع مشکلات دیگه. و اینکه چه زمانهایی رو نباید آب بخوریم و چه میزان آب بخوریم، چه نوع آبی مصرف بکنیم. در این ویدیو به این مطالب میخوام بپردازم. فوق‌العاده براتون جذاب خواهد بود. با من همراه باشید. چند ماده برای سلامتی بدن انسان بسیار بسیار کلیدی و مهم هست، مثل آب، مثل روغن، مثل نمک و مثل نان، که اینها رو سعی کردم ویدیوهای جداگانه‌ای بذارم در چنل. در این ویدیو میخوام در مورد نقش آب صحبت بکنم و اینکه چه جوری آب بخوریم، چه زمانهایی رو باید ملاحظه بکنیم که اگر در این زمانها آب بخوریم باعث خطر برای ما هست. ببینید این لیوان آب، این آب سرد هست. من اینو در دستم میگیرم و چند ثانیه نگه میدارم. وقتی این آب رو در دستم گرفتم، سرمای آب داره انتقال پیدا میکنه به دست من. خب دست من دماش باید همیشه ثابت باشه و این دست من الان شروع کرد سرد شدن و برای دقایقی طول میکشه تا به دمای عادی خودش برگرده. چی میخوام بگم؟ میخوام بگم که زمانی که شما آب یخ می نوشید، آبی که وارد معده شما میشه، معده بطن شما هست و دور تا دورش اعما و احشای متعددی وجود داره. روده ها هست، کبد هست، قلب هست، ستون فقرات هست و اینها همه درگیر میشن. زمانی که شما آب یخ می نوشید، دمای بدن شما 37 درجه است. آب یخی که میخورید حدوداً 4 تا 5 درجه است و این آب یه شوک حرارتی میده به معده و اندامهای مختلف. و این نکته یک نکته بسیار مهم هست که شما بدونید اگر آب سرد و آب یخ بخورید، در واقع دارید بدن خودتون رو با شوک حرارتی درگیر میکنید. سردی که در آب هست منتقل میشه به اعصاب ستون فقرات و پیامهای بسیار زیادی رو به سمت مغز پالس میده و سر شما شروع میکنه درد گرفتن، که البته علتهایی مربوط به مخاط سینوس ها و اینا هم هست که توضیح میدم. مهمترین نکته دمای آب هست عزیزان. بدن انسان 37 درجه حرارت داره همیشه. 2 درجه بالا بره تب میکنید، 2 درجه پایین بیاد شما فوت میکنید. یعنی بدن انسان همیشه باید دماش در رنج 37 درجه باشه و اگر چند درجه بالا پایین بره بدن دچار مشکل میشه. چطوری این دما رو حفظ میکنه؟ با سیستمی که دائم داره اینو کنترل میکنه، سیستم متابولیسمی که سوخت و سازی که در واقع دائما داره این رو نگه میداره، حفظ تعادل دمایی. زمانی که ما آب یخ می نوشیم شوک داریم میدیم به بدن و این شوک دادن باعث ضعف اعصاب میشه، باعث میشه که سردردهای میگرنی بگیرن افراد. خیلی ها نمیدونن کبد چربشون به خاطر آب یخیه که میخورن. چرا؟ به خاطری که معده چسبیده به کبد هست و وقتی میرن سونوگرافی میبینن که در قسمتی که کبد چسبیده به معده هست، در اون قسمت در واقع تجمع لیپیدها و چربی ها رو دارن. چرا؟ به خاطری که گویا که آب یخ که شوک حرارتی سرد به کبد داده، چربی های اون ناحیه رو متراکم کرده و اون چربی ها در واقع سفت شدن. اکثر کسایی که سیروز کبدی داشتن اینها تمایل خیلی زیادی به خوردن آب یخ داشتن. بنابراین آب اول از همه بایستی دماش متعادل باشه. زمانی که ما آب یخ میخوریم باعث میشه که عروق داخل معده و عروق پیرامون اون دچار یک انقباضی میشه و این انقباض باعث کاهش خونرسانی میشه و خود این موضوع باعث ضعف معده و ضعف هاضمه میشه، باعث یبوست میشه. یکی از علتهای یبوست که خودش ام الامراض هست عزیزان، آب یخ نوشیدن هست و خیلی ها میگن ما اگه آب یخ نخوریم آتشمون رفع نمیشه، که این حرفم اشتباهه کاملا. چرا؟ به خاطری که شما زمانی که آب یخ میل میکنید اتفاقا مانع میشید از جذب بهتر آب، چون باعث انقباض میشه و هیدراته شدن سلول های شما کمتر اتفاق میفته. زمانی که حرارت بدن بالا هست این زمان خطرناکیه برای خوردن آب یخ. چه زمانهای حرارت بدن بالاست؟ زمانی که شما ورزش میکنید، فعالیت میکنید، خون میاد به سطح پوست،
پاکسازی بدن شروع میشه. بدن میخواد سمومات رو از سطح پوست به سمت بیرون هول بده و خارج کنه از طریق پوست و در واقع خون متوجه پوست هست، اعما و احشا خون کمتری بهشون میرسه. وقتی شما آب یخ میخورید یک دفعه این جریان رو برعکس میکنید، چون بدن باید بره اون آب رو گرم بکنه، چون اون آب یخ براش مضر هست. بنابراین یک جهت عکسی شکل میگیره و گرما میره به سمت اعما و احشا و معده و اون آب رو میخواد گرم بکنه. یعنی دفع سمومات خوب اتفاق نمیفته. کسانی که موقع ورزش آب سرد میخورن، اینها میبینید که در واقع بعضی وقت دچار سردرد میشن، حتی بعضی وقت دچار ضعف و بیحالی میشن. میدونید چرا؟ به خاطری که باید انرژی صرف بشه، انرژی که اون آب سرد رو گرم بکنه، چون اون آب سرد به درد بدن ما نمیخوره. بدن ما آب متعادل 37 درجه رو نیاز داره. تمام آنزیم‌های ما در دمای 37 درجه فعالیت میکنن، نه دمای 4-5 درجه. چه زمانهایی شما بدنتون خیلی داغ هست و بایستی از آب سرد جدا پرهیز بکنید؟ بعد از حمام، داخل حمام، موقعی که میرید استخر، سونا، زمانی که بدنتون داغ هست مراقب باشید و به سمت آب سردکنها نرید، آب یخ نخورید و اجازه بدید که بدن آرام بشه. دیگه چه زمانی بدن شما گرم هست؟ بعد از ارتباط جنسی که فعالیت جنسی داشتین و ضربان قلب شما رفته بالا و ایجاد حرارت شده در بدن، در این موقع هم شما زمانی که آب یخ بنوشید دچار ضعف جنسی خواهید شد و کسانی که این رو رعایت نمی‌کنن به مرور زمان در واقع دچار مشکلات متعددی میشن و ممکنه بگن آقا ما خیلی وقتا میخوریم، مشکلی هم نداره. این دلیلی نمیشه برای اینکه ما یک کار خطا رو ادامه بدیم. شاید اون کار خطایی که داره انجام میده به مرور زمان عوارض خودشون نشون میده و زمانی که شما بلافاصله از خواب بلند شدید، یعنی یکی از کارهای اشتباهی که خیلی‌ها انجام میدن، صبح که از خواب بلند میشن آب سرد مینوشن. این آب سرد و آب یخ نوشیدن بسیار بسیار مضر هست و باعث ضعف و سستی و بیحالی میشه، تپش قلب میاره عزیزان، باعث کبد چرب میشه. در صبح ناشتاش بهتره شما آب نیمگرم مصرف بکنید و این آب نیمگرم خیلی کمک میکنه به پاکسازی معده، اخلاطی که داخل معده هست و مخاطات معده اینها شستشو میشه، پاکسازی میشه، بسیار بسیار عالی هست. بنابراین آب یخ رو 100% رد میکنیم و آب متعادل با دمای متعادل رو به شما عزیزان توصیه میکنیم. تایم بعدی که برای آب نوشیدن بسیار مضر هست عزیزان وسط غذا آب خوردنه. شما وقتی غذا رو دارید میل میفرمایید، اسید ترشح میشه، یک سری ترشحاتی که شیرابه معده هست اینها هضم میکنه غذا رو، چربی ها رو ذوب میکنه، تجزیه میکنه، باعث میشه ویتامین ها رو از دل اینها بکشه بیرون. زمانی که شما آب میل میکنید باعث میشه که هضم چربی ها دچار اختلال میشه و یک سری ویتامین هایی که درون اونها هست آزاد نمیشه و این باعث سوء جذب میشه برای جذب ویتامین ها. خیلی ها که آب میخورن میبینید که رنگ و روی خوبی ندارن. وسط غذا آب خوردن هم باعث میشه که معده شما بزرگ بشه، به مرور زمان افراد دچار شکم بزرگی میشن و بعد هر چه غذا میخورن میگن ما حس سیری به ما دست نمیده. یکی از علتاش اینه که خلط اضافی در واقع در معده ایجاد شده به خاطر آب نابهنگام خوردن. اگر خیلی آتش دارید میخواد آب بخورید، آب جوشیده نیمگرم رو میل بکنید. در بعضی از کشورها مثل چین خیلی به این قضیه معتقدن که غذای گرم رو نباید با آب سرد بخورن. عزیزان اگر ویدیو رو حس کردین براتون مفید هست، شما کافیه کامنت بدید. کامنت که بدید یوتیوب اینو به افراد بیشتری نشون میده و این لطفی که شما میکنید باعث میشه که در سلامتی هم نوعان خودتون نقش آفرینی میکنید. بنابراین تشکر میکنم از کامنت های پرمهر شما عزیزان. خیلی‌ها سوال کرده بودن که آب کلرداری که آب در لوله کشی ها هست این رو چه کار بکنیم؟ ببینید عزیزان، از نگاه کسی که در حوزه سلامتی کار میکنه، این آب که هم فلزات سنگین داره و همین که مواد ضد عفونی کننده بسیار قوی میزنن تو شهرها، میترسن که افراد دچار بیماری‌های شایع و بیماری‌های میکروبی نشن. البته تا یک حدودی هم حق دارن و در این آب‌های لوله کشی انواع مواد ضد عفونی کننده
کلور، وایتکس، فلوراید، موادهای مختلفی میزنن در کشورهای مختلف. این آب از نظر نگاه یک طبیب سلامت محور آب شستشو هست. آبی که بخوایم بنوشید بایستی یه ویژگی های دیگه ای داشته باشه. این مواد ضد عفونی کننده ای که در آبها میزنن عزیزان عوارض زیادی داره. پیری زودرس میاره، مو رو سفید میکنه و یک سری مشکلاتی که خودتون یه سرچی بفرمایید دیگه. من نمیخوام وارد جزئیات بشم و از این برم نمیخوام شما دچار استرس بشید. حالا بعضیاها این آب رو میذارن داخل لیوان، میذارن کنار که اون کلورش بپره، در صورتی که اینجوری نیست. اون موادی که میزنن مواد محلول در آب هست. بعضیاتون هم خب قطعاً از دستگاه‌های تصفیه آب استفاده میکنید. اینم بدونید در مورد دستگاه‌های تصفیه آب، دستگاه‌های تصفیه آبی که فیلتراش بر پایه زغال و سفال هست، اینها اثرات خیلی خوبی داره. علاوه بر این که در واقع جرم آب رو میگیره، فلزات سنگین رو کم میکنه، مواد شیمیایی رو هم کم میکنه. مواد شیمیایی که داخل این آب شرب هست رو کم میکنه، به شرطی که به موقع فیلتراش رو عوض بکنید و یک سری اصول و مبانی که هست رعایت بفرمایید. ولی باز هم اینجوری نیست که این بتونه کامل آب رو تبدیل بکنه به یه آب قابل قبول خیلی ایدئال. خیر، آب تصفیه شده هم تا یه حدودی بهتر از آب لوله کشی هست. شما میتونید چند تا کار دیگه هم انجام بدید روی آب. من خودم این آزمایش رو انجام دادم، تست کردم. آب رو 2 ساعت در یک کوزه سفالی قرار دادم. بعد از اینکه 2 ساعت آب در کوزه سفالی قرار گرفت، دیدم که یک سری مواد مضر آب کم شده بود، خیلی کاهش پیدا کرده بود درصدش و گویا که اون سفال یه نقش تصفیه‌گری روی آب داره. ظروف سفالی در همه جای دنیا هست، شما میتونید استفاده بکنید. حالا برای اینکه آب رو در واقع در منزل با حداقل امکانات اگر بخواین آب رو بهبود بدین، یکی اینکه آب رو بجوشونید. جوشیدن آب یک فرمولی داره عزیزان. بعضیا میذارن نیم ساعت 1 ساعت همونطوری میجوشه، یا بعضیا سماور میذارن صبح تا شب. نه، آب بهترین حالت اینه که به محضی که به جوش رسید این رو آب رو در واقع خاموش بکنید و بذارید سرد بشه، اون آب رو استفاده کنید. یعنی آب نباید زیاد بجوشه، چون آب فقط بحث خود آب نیست که برای بدن مفیده، یک سری املاحی هم داخلش داره. اگر آب رو در ظروف برنجی، سماورهای برنجی بجوشونید، یک سری یونهای مس و روی وارد آب میشه که اون یونها هم برای سلامتی مفیده. این پس یه مرحله، آب بهبود پیدا میکنه. مرحله دوم، آب جوشیده رو در ظروف سفالی بریزید، سرد بشه، بسیار خوبه. و به ازای هر 4 لیتر آب 1 قاشق چایخوری شما میتونید سرکه بریزید، سرکه طبیعی، یا آب لیمو ترش بریزید و 1-2 قاشق هم گلاب اگر در دسترس داشتید بریزید. اون آب یه آب بسیار با کیفیتی خواهد شد و برای سلامتی شما خیلی خوب هست و اون آب در اصطلاح طب سنتی آب سبکی هست که باعث شستشوی سلول به سلول میشه و سمزدایی بدن رو بهتر انجام میده، به شرطی که این آب رو باز نذارید یخ بزنه، آب سرد بخورید. عزیزان، یکی دیگه از کارهایی که شما میتونید انجام بدید در بهبود آب و کلورزدایی و مواد شیمیایی آب رو کم بکنید، در منزل میتونید همین آب لوله کشی رو بذارید داخل یک ظرفی، یه چند تا برگ ریحان داخلش بندازید. این تحقیقات نشون داده که یک سری فعل و انفعالات شیمیایی بین آب و اون برگ تازه ریحان، یا حتی برگ خشکش هم اگه بود اشکالی نداره، یا حتی برگ نعنا، اتفاق میفته تو اون فعل و انفعالات که باعث بهسازی آب میشه و اون مواد شیمیایی آب تقریبا در حد خیلی خوبی کاهش پیدا میکنه. قطعاً آبی که هنوز دستکاری روش انجام نشده بهترین آبه. اگه در مناطقی هستید که آسمان تمیزی هست یا در فصلی هست که بارندگی زیاده، آب باران بسیار خوبه. میتونید جمع کنید، به عنوان آبهای درمانی قدیم استفاده میکردن و قدیمی ها اعتقادهای خاصی داشتن. الان هم البته دانشمندایی مثل آقای پروفسور ایموتو روی آب کار کرده و دیده وقتی شما با آب صحبت میکنید، انرژی بهش میدید، انرژی رو در خودش ذخیره میکنه. آب یه موجود هوشمندیه و این انرژی رو میگیره و به بدن شما انتقال میده. بنابراین از ظروف آبتون میتونید روش جملات پرمهر و محبتی بنویسید و این انرژی ها رو میتونید به آب بدید و
بدید به افراد میل بکنن. این آب میشه آب شفابخش، آب درمانگر در واقع. آب بعدی که دست نخورده است خب قطعا آب چشمه هست، آب چشمه هایی که در واقع در مناطق مختلف وجود داره، آب قنات ها، آب چاهای کشاورزی که در مناطق تمیز و بهداشتی در واقع میتونید تهیه بکنید. اگر در دسترستون بود این آبها بهتره. چه میزان آب بخورید؟ به میزانی که تشنه میشید. اگر تشنه نمیشید مزاجتون بایستی متعادل بشه، بایستی گرمی بخورید تا تشنه بشید. بعضی از عزیزان اینقدر بدنشون سرد شده که تمایلی به خوردن آب ندارن. اینها دچار سوء مزاجن، بنابراین بایستی رژیم غذاییشون رو متعادل بکنن و غذاهای با مزاج گرمتر مثل خرما، مثل دارچین، مثل ادویه‌جات تو غذا بریزن. غذاهای مثل لبنیات و برنج سفید و اینها رو کمتر بکنن تا مزاجشون گرم بشه و تمایلشون به نوشیدن آب بیشتر بشه. و زمانی که آتش پیدا کردن آب بخورن. بهترین تایم برای آب خوردن یکی صبح ناشتا آب جوش نیم گرم هست و تایم بعدی نیم ساعت قبل غذا هست، تایم بعد 2 ساعت بعد از غذا هست که اینها تایم‌های بسیار مهمی هست برای بدن برای نوشیدن آب. و زمانهایی که شما احساس تشنگی کردید خود بدن به شما خواهد گفت. سنسور کنترل دمای آب دندونهای شماست. آبی خوب هست که شما وقتی که این آب رو از بین دندوناتون بمکید در واقع دندوناتون دچار درد نشه، چه آب جوش چه آب یخ. اگر دیدید دندانتون دچار اذیت شد و دندونتون درد گرفت، این آب سردیه و باعث دماش متعادل تر بشه. چجوری آب بخوریم؟ عزیزان آب خوردن رو بایستی آب رو به قول بعضی از اساتید جرعه مزمزه کنید. آب رو داخل دهان نگه دارید و آرام آرام قورت بدید. زمانی که آب رو مزمزه میکنید داخل دهان نگه میدارید، از همینجا پیام‌هایی رو به قسمت هیپوتالاموس مغز میفرسته و شما احساس سیرابی و احساس رفع آتش بهتون دست میده. بنابراین سعی بکنید آب رو در دهان نگه دارید. 2 تا کار انجام میشه. دمای آب متعادل میشه، یعنی خود دهان دمای آب رو میاره متعادل میکنه، نزدیک دمای بدن میکنه. وقتی که آب نزدیک دمای بدن شد این میشه بهترین آبی که بدن ما ازش استفاده میکنه. بنابراین آب رو درون دهانتون نگه دارید. به قولی که از اساتید ما شوخی میکرد میگم آب رو بجوید. آب رو نگه دارید داخل دهان، مزمزه کنید، مزه‌شو بچشید، آرام آرام قورت بدید. این خیلی مهمه. یعنی یه لیوان آب رو یک دفعه نریم بالا، به قول عامیانه آرام آرام بنوشید. خیلی مهمه. دماش هم که گفتم. حالا اگر خواستین که بدنتون سم‌زدایی بشه بهتره که روزی 2-3 لیوان آب نیمگرم بنوشید. این آب نیمگرم عزیزان کمک میکنه به شستشوی سلول به سلول. و اگر میخواین آب درون بدنتون بمونه و اگر میخواین که پوستتون هیدراته بشه، بدنتون از خشکی در بیاد، اون چه که آب رو وارد سلول های شما میکنه عزیزان این املاح و الکترولیت ها هست که در نمک هست. شما باید نمک ارگانیک مصرف بکنید. یعنی اگر یه مقدار نمک بچشید در طی روز و حتی اگر قبل آب خوردن کمی نمک بچشید، نمک های ارگانیک ویدیوشو گذاشتیم، منظورمون NaCl نیست، نمک ارگانیک هست. نمک ارگانیک مصرف بکنید، آب وارد سلول های بدن شما میشه، آب در بدن شما میماند و باعث میشه که بدن شما هیدراته میشه، آبرسانی خوب انجام میشه، آنزیم ها هم بهتر عمل میکنن که این مربوط میشه به پتاسیم و املاحی که در اون نمک وجود داره و پمپ های هست در اون قشای سلولی که این پمپ ها سدیم پتاسیم هست که در واقع مسئول ورود و خروج آب سلول ها هست که برای آبرسانی به بدن شما نیاز دارید حتما به داشتن میزان کافی الکترولیت ها. بنابراین کسانی که ورزش میکنن، عرق میکنن، وقتی که نمک بدنشون خارج میشه از طریق پوست، اینها نیاز دارن به نمک بیشتر. نمک که مصرف بکنید بدنتون بهتر هیدراته خواهد شد. تشکر میکنم از همراهی شما عزیزان. این چنل ما برای سلامتی در اختیار مردم قرار میگیره. اگر فکر میکنید که این چنل مفید هست، شیر کنید برای عزیزانتون، در کانال های اجتماعی خودتون و گروه های اجتماعی خودتون منتشر بفرمایید. ببخشید که طولانی میشه، مطلب واقعا زیاده و من ناچارم که خلاصه بکنم و گاهی وقتی هم طولانی میشه. عزیزان میگن اگه میشه ویدیوهاتون کوتاه‌تر باشه
واقعا امکانش نیست، چون مطلب ناقص میشه و من هم دوست ندارم که شما مطالب ناقص رو گوش بدید. متشکرم از همراهی شما عزیزان، به امید شادی و سلامتی همه شما عزیزان. خدا نگهدار.